سلام به همگی، مریم حبیبی هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدید. امروز میخوام یکی از باقلواهای ترکی رو آموزش بدم که خیلی خوشمزه است و بسیار سریع و آسون درست میشه. این باقلوا یکی از بی‌دردسرترین و در عین حال خوشمزه ترین باقلواهاست. برای درست کردن این باقلوا دیگه نیاز به نازک باز کردن خمیر نیست و بقیه دردسرهاش هم نداره. بریم برای آماده کردن خمیر باقلوامون. ابتدا 1 عدد تخم مرغ رو در ظرفی میریزم. 1 لیوان روغن و 1 لیوان شیر اضافه میکنم. حالا با همزن دستی شروع به مخلوط کردن همه مواد میکنم. 1 لیوان نشاسته ذرت معادل 120 گرم و 2.5 لیوان آرد معادل 300 گرم اضافه می کنم. 2 قاشق چایخوری بیکینگ پودر معادل 10 گرم و 1 قاشق چایخوری پودر هل هم می ریزم. من برای اندازه‌گیری همه مواد از لیوان به حجم 200 میلی لیتر استفاده می کنم. با لیسک همه مواد رو خوب مخلوط می کنم و خمیر رو جمع می کنم. حالا 1 لیوان مغز گردوی خرد شده اضافه می کنم و با دست شروع به مخلوط کردن مغز گردو با خمیرمون می کنم. توی این مرحله زیاد لازم به ورز دادن خمیر نداریم. همین که مغز گردو با خمیر مخلوط بشه کافیه. خمیر این باقلوا بسیار نرم و لطیفه. همین حد کافیه. همونطور که میبینید خمیرمون کاملا آماده شده. حالا خمیر رو داخل قالب قرار میدم و با دست شروع به پهن کردن خمیر داخل قالب میکنم، طوری که ضخامت خمیر در همه جای قالب یکی باشه. من برای این باقلوا از قالب به قطر 28 سانتی متر استفاده کردم. حالا شروع به برش کردن خمیر باقلوا می کنم. این کار خیلی آسونه. کافیه خوب نگاه کنی و بعد از من تکرارش کنید. دوستان، آموزش‌های متنوعی از کیک، شیرینی، دسر داخل کانال هست. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و عضو کانال شید. زنگ رو هم فراموش نکنید. زنگ رو هم بزنید تا اگر ویدیوی جدیدی گذاشتم مطلع شید. خوشحال میشم تو کامنت ها برام بنویسید از کدوم شهر یا کشور ویدیوهای من رو تماشا میکنید. خیلی برام جالبه که بدونم. بعد از اینکه خمیر باقلوا رو برش زدیم، سینی رو در فر از قبل گرم شده در دمای 200 درجه سانتیگراد بسته به نوع فرمون به مدت 40 تا 45 دقیقه قرار میدیم تا باقلوامون کاملا بپزه و روی باقلوا به رنگ بیاد. توی این فاصله بریم برای آماده کردن شربت باقلوامون. 2 لیوان شکر رو به همراه 1.5 لیوان آب داخل قابلمه میریزم و روی حرارت قرار میدم. کمی هم میزنم تا شکر حل شه. وقتی که به جوش اومد 2 تا 3 قاشق غذاخوری زعفرون دم کرده غلیظ اضافه میکنم و هم میزنم. نصف قاشق غذاخوری آب لیمو و 1/4 لیوان گلاب اضافه می کنم. صبر می کنم تا به جوش بیاد. 10 دقیقه که جوشید شربت باقلوامون آماده است. حالا حرارت رو خاموش می کنم و شربت رو از روی حرارت برمی دارم. باقلوامونم پخته شد. همونطور که میبینید روی باقلوا کاملا به رنگ اومده و برشته شده. حالا شربت گرم رو روی باقلوامون که کاملا داغه میریزم و صبر میکنم تا شربت کاملا به خورد باقلوا بره. 4 تا 5 ساعت زمان میدم، ولی بهتره که یه شب تا صبح بمونه و شربت کاملا به خورد باقلوا بره.
بعد از این زمان باقلوای خوشمزه ترکی ما آماده است. من برای تزیین از مقداری پودر پسته استفاده می کنم. امیدوارم که این آموزش باقلوای بسیار خوشمزه و آسون ترکی رو دوست داشته باشید. خیلی ممنونم که تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید.